همانم چهره خندان است اگر خورسند کنم ما را همانم چهره خندان قدر باشد نباشد نباشد مشکلات قدر نیروی فرزندو قدر یک عالمی بیرم قدر باشد نباشد نباشد مشکلات قدر نیروی فرزندو قدر یک عالمی بیرم قدر یک عالمی بیرم قدر در تشنگی دریا قدر در تنگی ها دنیا قدر دارو قدر درمان قدر روشن گلی دلها قدر احوال انسان است توشان طاووس فروزان است دل افروزی ترنم ها قدر جان است قدر جان است قدر جان است قدر جان است دل افروزی ترنم ها قدر جان است قدر جان است باره قدره بزرگ نکرد دوست عزیز برادر عزیز آقای گرامی قدر پدر شدن آسان پدر شدن آسان اگر فرزند تربیت کردن خیلی اکنون من عملی معروف نمیکنم من چی میگم گفته بگذارم ملال خودی نگاه تو نشد اگه من شده کاری گنده کنیم اگه بچه من شده نگاه که بودن فلانچی رو میگم همه خیلی هست بدن بخوده که همسیف دیا چرا که پدر سخانه زور کرد اینجا همکار و هم نشست و همیشه در بانی پدری من بودن اگه حکمت الله جان شما دیده که زن بیدم بود یک بار بیده که من با خدا باور کنید در دیدار پدر زارم نکرد وقتی که اگه حکمت الله میبیدم یک تا برای من اکرم نکفت بید این مردکی بزرگ گفت درباره پولداری گفت درباره ما چی نهید نه این مردک در تزدور نه یکم کسی هیچی نهید پرست و همیشه است رفیقی پدرم دوار دوباره اکرم نکفت بید اکرم شما دیدم که دیدم کفی نمید برای همین نگاه که در شیری نفس دیگه جان پیسر دخلی جوانی باش زبی بوستان همین از نام اکرم برای هم پسران میخونم که پدر حرمت کنم اکرم اما چی گفتی باشه بعد تبریک رو دیگه با پدرای عزیز اکوی عزیز همینطور به همین ایدی رمضان تبریک سلسله شایدون بعد از شایدون در مسافری هیچ وقت همون حسین نبینه تو فقط دماغ تو چوب باشن رحمت الله کوک شما ده حکای حکمت الله هم نشست هم قده هم کار هم گرم خطور میکنه آقای پدری بزرگی بود شما ده آمده
جان بی سر نگری جانی باش زبی دوستان میوه های شکریده دست امیدم کنم جان بی سر نگری جانی باش زبی دوستان میوه های شکریده دست امیدم کنم رسم قدری دم رسید تا به کمالات رسید داکی دوری دم رسید روز دوری امتحان رسم قدری دم رسید تا به کمالات رسید داکی دوری دم رسید روز دوری امتحانه